مرگ من روزی فرا خواهد رسید، در بهاری روشن از امواج نور، در زمستانی غبار آلود و دور، یا خزانی خالی از فریاد و شور. مرگ من روزی فرا خواهد رسید، روزی از این تلخ و شیرینی روزها، روز پوچی همچو روزان دگر، سایه ایز امروزها دیروزها. دیدگانم همچو دالان‌های تار، گونه هایم همچو مرمرهای سرد، ناگهان خوابی مرا خواهد ربود، من تهی خواهم شد از فریاد درد. میخزند آرام روی دفترم، دستهایم فارغ از افسون شعر، یاد میارم که در دستان من روزگاری شعله میزد خون شعر. خاک میخواند مرا هر دم به خویش، میرسند از ره که در خاکم نهند. شاید عاشقانم نیمه شب، گل به روی گور غم کم نهند. بعد من ناگه به یک سو میروند، پرده های تیر دنیای من، چشمای ناشناسی میخزند روی کاغذها و دفتریای من، در اتاق کوچکم پا می نهد. بعد من با یاد من بیگانه ای، در برینه میماند به جای تار موی نقش دستی شانه ای، میرهم از خویش و میمانم ز خویش. هرچه بر جا مانده ویران می شود، روح من چون بادبان غایبی، در افق ها دور و پنهان می شود، میشتابند از پی هم بی شکی. روزها و هفته ها و ماه ها، چشم تو در انتظار نامه‌ای، خیره میماند به چشم راه ها، لیک دیگر پیکر سرد مرا. می فشارد خاک دامنگیر خاک، بی تو دور از ضربه های قلب تو، قلب من می پوستد آنجا زیر خاک، بعدها نام مرا باران و باد. نرم می شویند از رخسار سنگ، گور من گمنام میماند به راه، فارغ از افسانه های نام و ننگ.